آیا میدونستید غذاهایی که میخورید میتونن مستقیما روی درد مفاصل و آرتروز شما تأثیر بذارن؟ سلام. من دکتر ژاویان هستم. امروز قراره 7 تا از بهترین مواد غذایی رو بهتون معرفی کنم که مثل یه داروی طبیعی به درمان آرتروز و کاهش درد مفاصل کمک میکنن. لطفاً تا آخر ویدیو با من همراه باشید. معرفی غذاهای مفید. 1. ماهی‌های چرب. چرا مفیده؟ ماهی‌های چرب سرشار از اسیده چرب امگا 3 هستند که نقش مهمی در کاهش التهاب بدن ایفا می‌کنند. التهاب مزمن یکی از دلایل اصلی درد مفاصل و آرتروز محسوب میشه. مطالعات نشون داده که مصرف منظم امگا 3 میتونه تورم مفاصل رو کاهش بده، خشکی صبحگاهی رو کمتر کنه و انعطاف پذیری مفاصل رو بهبود ببخشه. اگه گیاهخوار هستی، از دانه‌های چیا، گردو و تخم کتان برای دریافت امگا 3 استفاده کن. 2. روغن زیتون فرابکر. چرا مفیده؟ این روغن زیتون یک منبع غنی از پلیفنول‌ها و ترکیبات ضدالتهابی مثل اولیوکانتال هست که عملکردی مشابه ایبوپروفن داره و به کاهش التهاب و درد مفاصل کمک میکنه. روی سالاد، سبزیجات یا غذاهای پخته شده بریز. بهتره روغن زیتون رو خام مصرف کنی و برای سرخ کردن استفاده نکنی. 3. زنجبیل و زردچوبه. چرا مفیدن؟ زردچوبه حاوی کورکومین هست که یک ضدالتهاب قوی محسوب میشه و میتونه درد و تورم مفاصل رو کاهش بده. زنجبیل ترکیباتی مثل جینجرول داره که به تسکین درد آرتروز کمک میکنه و جریان خون رو در مفاصل بهبود میده. چگونه مصرف کنیم؟ نصف قاشق چایخوری زردچوبه رو با کمی فلفل سیاه در آب گرم یا شیر بریز و بخور. زنجبیل تازه رو رنده کن و داخل دمنوش، چای یا غذاها بریز. چای زنجبیل و زردچوبه یک ترکیب فوق‌العاده برای کاهش التهاب و درد مفاصل هست. 4. آجیل‌ها. گردو و بادام سرشار از چربی‌های سالم، ویتامین و آنتی‌اکسیدان‌ها هستند که التهاب مفاصل رو کاهش میدن. 5. سبزیجات برگ سبز، اسفناج، کلم بروکلی، کاهو. این سبزیجات ویتامین C، ویتامین K و آنتی‌اکسیدان‌هایی مثل لوتئین و بتا-کاروتن دارن که از تحلیل رفتن مفاصل جلوگیری میکنن. هر روز یک بشقاب سالاد سبزیجات بخور. اسموتی سبز با اسفناج و آب لیمو فوق‌العاده مفیده. بروکلی به خارپز رو در وعده‌های غذایی بگنجون. 6. میوه‌های خاص، توت فرنگی، تمشک، آلبالو، انار، پرتقال. چرا مفیدن؟ این میوه‌ها سرشار از آنتوسیانین‌ها و پلیفنول‌ها هستند که التهاب رو کاهش میدن. آلبالو و تمشک در کاهش درد عضلات و مفاصل به شدت مؤثر هستند. انار تولید آنزیم‌هایی که غضروف رو تخریب میکنن مهار میکنه. پرتقال و لیمو سرشار از ویتامین C هستند که تولید کلاژن رو افزایش میده و از مفاصل محافظت میکنه. 7. چای سبز. چرا مفیده؟ حاوی ترکیبات اپیگالوکتشین گالات هست که التهاب رو کاهش میده و به ترمیم سلولهای غضروفی کمک میکنه. باعث سم‌زدایی بدن و کاهش وزن هم میشه که به کم شدن فشار روی مفاصل کمک میکنه. چگونه مصرف کنیم؟ روزی 1 تا 2 فنجان چای سبز بنوش. بهتره بدون شکر مصرف بشه تا تأثیر بهتری داشته باشه. بریم سراغ مواد غذایی مضر که باید حذف شوند. 1. شکر و قندهای مصنوعی. شکر دشمن شماره 1 مفاصل هست. التهاب رو بدتر میکنه و باعث بیشتر شدن درد میشه. پس نوشابه، شیرینی، آب میوه‌های صنعتی رو کنار بذار. 2. فست‌فودها و غذاهای سرخ کرده. این غذاها سرشار از چربی‌های ترانس هستند که التهاب بدن رو بیشتر میکنه. کمش کن تا مفاصل سالمتری داشته باشی. 3. لبنیات پرچرب و گوشت‌های فرآوری شده. برای بعضی افراد، مصرف زیاد لبنیات و سوسیس، کالباس یا گوشت‌های دودی باعث التهاب بیشتر میشه. بهتره کمتر مصرفشون کنی و از جایگزین‌های سالمتر استفاده کنی. دیدی چقدر ساده است؟ فقط کافیه این غذاها رو توی برنامه‌ت بذاری و غذاهای مضر رو حذف کنی. همین امروز شروع کن. لطفاً اگه این ویدیو برات مفید بود، لایک کن. کانال دکتر ژاویان رو سابسکرایب کن. و با دوستات به اشتراک بذار. برات آرزوی سلامتی و بهترین ها رو دارم. مراقب خودتون باشین و تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.